رفقا سلام. تو این ویدیو قرار با هم دیگه یکی از مشکلاتی که همه خودروها ممکنه روز دچار اون بشن رو بررسی کنیم. اون هم اینه که شما ممکنه بعضی مواقع نشتی روغن از زیر خودرو مشاهده کنید، چیزی که به عنوان لکه‌های روغن در پارکی خودرو، محلی که خودرو رو پارک می‌کنید مشاهده کنید. این ویدیو یکی از مواردی که به ما مراجعه کردن به عنوان مشکل نشتی روغن رو به صورت کامل بررسی کردیم. محل‌هایی که ممکنه نشتی روغن وجود داشته باشه رو نمایش دادیم و ایبیابی و پیدا کردن محل نشت رو به صورت کامل توی این ویدیو قرار با هم ببینیم. این ویدیو تا انتها مشاهده کنید. دوستان بعد از اینکه زیر ماشین اومدیم و صورت کامل چک کردیم دیدیم که روغن به شدت از زیر سیلی داره چکه میکنه. متوجه هستید این روغن ها رو؟ و یک بررسی اجمالی گیربکس، موتور، جعبه فرمون، شیل فرمون رو انجام بدیم ببینیم نشتی از این قسمت است. این جعبه فرمون اگه دقت کنید کاملا خشکه، شیل فرمون خشکه، هیچ نشتی نداره. از طرفی موتور هم اگه دقت کنید زیر کارتر خشک هستش و هیچ نشتی نیست. این قسمت ها دست کارتر خشکه، پیچ کارتر کاملا خشکه. بیایم سمت گیربکس هم که بررسی کردیم همینجور که میبینید کاملا خشک هستش. این چربی بسیار کمی که اینجا قرار داره دلیل این نشتی نیست. این نشتی به شدت زیاده و باید خیلی بیشتر از اینها در واقع نشتی وجود داشته باشه. گیربکس به صورت کامل خشک هستش و هیچ نشتی وجود نداره. شیل فرمون و جعبه فرمون هم خشک. اگه دقت کنید این روغن رو که ما بررسی میکنید می‌بینیم که این روغن اولا هم بو و هم جنس اون یک حالتی داره مثل روغن هیدرولیک. دوم یک کاغذ اگه بریزید این روغن رو نگاه کنید ببینید رنگ اون چه شکلیه. ببینید این روغن رنگ قرمز. اولین شکی که میکنید هیدرولیک هستش. جعبه فرمون که خشک، شیل فرمون خشک، نشتی از این بالا هست. در این مواقع در این خودرو ما یک سنسور وجود داره، سنسور فشار هیدرولیک فرمان که شکمون میره از نشتی از اون قسمت باشه که حالا با هم این بالا اونا مشاهده میکنیم. خب ببینید سنسور فشار هیدرولیک که اینجا قرار داره در تصویر میبینی روی در واقع این سنسور فشار هیدرولیک روی لوله های پرژر یا فشار قوی هیدرولیک قرار داره. وقتی من بررسیش میکنم میبینم که بله زیر اون ببینید روغن و چربی شدید ایجاد شده. ببینید صورت کاملا که بخوام بررسی کنم زیر هیدرولیک فشنگی هیدرولیک رو اینجا میبینید سنسور فشار هیدرولیک وقتی دست میزنم و بالا میارم میبینم که به شدت نشتی روغن داریم. خب این سنسور باید عوض بشه و بررسی بشه محل اتصال اون آیا ضربه خورده. البته معمولا از قسمت سوکت اون روغن ریزی مشاهده میکنیم که اون رو هم باید بررسی کنیم و تعویض کنیم. پس این سنسور رو تعویض میکنیم و بررسی میکنیم. البته راجع به سنسور فشار هیدرولیک من به صورت کامل یک ویدیویی ساختم و در کانال گذاشتم، لینکشو بالا میذارم و پیشنهاد میکنم اون رو هم ببینید. خب بعد از اینکه سینیا باز کردیم ببینید این حجم روغنی که مایع هیدرولیکی که روی اگزوز هستش رو بررسی کردیم. نگاه کنید سیاه خطرناکه و همین عامل آتش سوزی میشه. و بیایید نگاه کنیم موقعی که نشتی هیدرولیک به چه صورت هستش. روشن کن. فرمون رو بچرخون. ببینید در همین حالت از قسمت فشنگی هیدرولیک اگه دقت کنید داره کم کم نشتی سرازیر میشه. ببینید این نگاه کنید.
ببینید این قسمت قسمت سوکت اون اینجا وقتی روشنی و فرمون چرخ میشه شدیداً از درون این سنسور، ببینید چکه ها رو ببینید از درون این سنسور واقعا ببینید اینجا چکه میکنه به دلیل همین خراکنیزه روی اگزور روی سینی و اگزور سنسور اکسیژن عامل خطرناکی داره. من وسواس بس فشنگ ایدولیک این هر تو فرمون بیشتر به چرخه این نرسی بیشتر خوبه خاموش کن. خب رفقا برای باز کردن فشنگ هیدرولیک من برای اینکه هم شما بهتر ببینید هم اگر که خودتون خواستید باز کنید راحت‌تر بتونید باز کنید در واقع هواکش رو من باز میکنم که هم در واقع دید بهتری داشته باشید هم دست خودتون برای باز کردن و تعویض اون راحت‌تر بشه. خب دوستان ببینید سنسور فشار هیدرولیک اینجا قرار داره. ما برای باز کردنش اول سوکت اون که به صورت خاری شکلی رو در میاریم. ببینید این سوکت که داخل رفته از این قسمت یک خاری هستش که ما مثلا از این قسمت یک خاری داره که ما به سمت بیرون میکشیم و سوکت رو در و به سمت عقب میکشیمش کردید. خب از داخل این فشنگی چیزی که شایع هستش همیشه روغن میاد بیرون. همونجوری که الان میبینید از داخل این سوکت این فشنگی که برای باز کردن فشنگی روغن بوکس 22 میخوره، آچار 22 میخوره. شما هم میتونید با بوکس بلند 22 اون رو باز کنید و هم با یک عدد آچار 22 ببینید سمت بیرون یک بار که به چرخونید شل میشه و بعد هم با دست اونو میتونید در. فقط دقت کنید زمانی که سنسور فشار هیدرولیک رو در میارید مقدار روغن به بیرون میریزید که برای اینکه محیط زیر اون کثیف نشه یک پارچه بذارید زیر اون که در واقع مقداری از این روغن رو مهار کنه. این اورنگی هم حتما یادتون باشه وقتی در میاری جایی نپره چون نیازش دارید. چون ممکن سنسور جدید که می‌خرید اورنگی روش نباشه. خب ببینید خب اینم از فشنگی خدمتتون عرض کردم از داخل اون روغن به بیرون میومد که همین باعث نشتی روغن شد. یعنی کل نشتی روغنی که این ماشین داشت به خاطر همین بوده که برای تعویض کردنش. خب دوستان برای بستن فشنگی جدید اولا که باید محل نشستن فشنگی رو کاملا پاک کنید، خشک کنید و تمیز باشه. بعد همین اورنگی که از روی فشنگی قبلی افتاده روی فشنگی جدید رو بذارید بلیشه و بعد از اون چند تا رزوه با دست رو صفر کنید. موقعی که بس میبندش دقت کنید که این اورنگی درون میشمنگا قشنگ و بعد از اون با همون آچاری که بازش کردیم سفتش. خب بعد از صفر کردن سوکت فشنگی هیدرولیک رو حتما باید تمیز کنیم، باد بگیریم و در واقع به صورت اختلالی در ارسال سیگنال نداشته. همونطور که گفتم راجع به سنسور فشار هیدرولیک فرمان ویدیو ولی من
در کانال گذاشتم که توصیه میکنم حتما اون رو هم در پایان هم حتما زیر خودرو تا زمانی که سینی باز هستش رو تمیز کنید. محل روغن هایی که ریخته شده از قبل رو پاک کنید. خود سینی رو بدید کارواش دوباره شستشو بشه و بعد ببندیدش. خب دوستان ممنونم که این ویدیو تا انتها مشاهده کردید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. لایک و کامنت فراموش نشه. برای دوستانتون هم بفرستید. هر سوال دیگه هم در این زمینه داشتید در قسمت کامنت ها با ما در میون بذارید. موفق و مؤید و پیروز باشید.